تبریک هست. خیلی جا داری. آشغالا چیه دور خودت جمع کردی؟ مال سینماست دیگه اینا دیگه. وقتی آقای میرزاده زنگ زد گفت لطیف عاشق شده، همه دهنمون تو خونه 6 متر وامونده بود. گفتیم فیلم بازیه. بعد بار دوم که زنگ زد گفت اجازه میخواد واسه خوندن صیغه محرمیت، دیدیم نه خیر، مثل که پسرمون عاشق شده، دست گریه کرده. بابا من نمیدونم اصلا چی جوری شد، یهویی شد، وگرنه من چه به این حرفو. ازدواج هم یه قسمته. آدم میگه وای ازدواج چیه، شوهر چیه، زن چیه، بعد میگه نه خیر، نشسته پای سفره عقد داره میگه بله. خودت تو مگه نبودی فرار میکردی دیگه؟ اصلا خواستگار میمدیم پشت در قایم میشدی منو تا اسم شوهر میومد میگفتم پیف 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 پیف، من ازدواج نمیکنم. الان یه روز از محسن دور باشم و دلم واسش تنگ میشه. حالا نه یه روز، ولی خب مثلا دو روز دیگه اینجا بیشتر بمونم دلم برش تنگ میشه. من فکر کنم انتخاب خوبیه. ببین منو شک نکن. آره دیگه منم شک ندارم. شک نکن. نه دیگه من دیگه اصلا خودم دارم میگم دیگه، میگم انتخاب خوبیه. از قدیم گفتن مادر رو ببین دختر رو بگیر. بله. خود فیروزه خانم نگاه کن چه زنه با شخصیت، مستقل خانم با آبرویی. دخترش هم اگه به خودش رفته باشه حتماً خوشبخت میشی. ایشان. کجا؟ برم یه حال احوالی بکنم با این همسایه ها، سوغاتی هاشون بدم فیروزه خانم هم ببینم، بلکه قرار مرار بذاریم امشب بریم صحبت ها رو بکنیم. بابا یه دقیقه بشین چایی ریختم استراحت بکن بعد برو به این کارات برس. بابا جان من این همه راه اومدم که کار تو رو راه بندازم، استراحت من موقعیه که کار تو درست بشه. ببینم این ای خدا سرمون میخواد داماد بشه، آقا بشه، بزرگ شده. باشه باشه ریحان، باشه باشه بخوایی شیرینی بدم باشه. نه قول بدم. باشه باشه یه بخوایی نه نه دست در نکنه قول بدم حسن بخوایی برو ریحان جان. دریا خانوم جانم یه لحظه تشریف میاری؟ بیا تو. نه نه شما لطف کنید تشریف بیارید. جانم بفرما. سلام ریحان جان، خیلی خوش اومدی. قربونت برم، خیلی ممنون. خوبی شما؟ خیلی ممنون رسیدم به خیر پدر مادر بستگان. همه خوبه؟ همه خوبه. سلام دارم خدمت. نه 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 تعارف نمی کنم داخلی. راست میگی دیگه، اینقدر خونه ما رو اختفاش دلت نمیاد بیای تو دیگه. این میرزاده دیروز نمیدونم تو کمد دنبال چی میگشته، همه لباسا رو وقت ولو کرده تو خونه. مرد همشون رو میتره. خوب هستن آقای میرزاده؟ بله خیلی ممنون. اینقدر تو خونه ما ذکر خیر شما آقای میرزاده همیشه هست. زحمت لطیف افتاده گردن شما، ما شرمنده‌ایم. لطیف این پسر خودمه، چه فرق بله حتما هم اینا قابل شما رو نداره. صحبت ماشین زحمت کشیدی دست در نکنه. خیلی ممنون. خوبی دیگه چشمت روشن. ممنون دلتون روشن. ببین کی اومده را گم کردی. سلام عزیزم. خوب هستین منیر جون؟ قربانت مشتاق دیدار. خوبی شما؟ قربونت برم. آقا ارسلا خوبه؟ خیلی ممنون، اونم خوبه بد نیست. عروس نهی بردی؟ نه بابا تنبلی ها، یواش یواش دست به کار میشی. بابا آسین باله بزن براش. انشالله انشالله. خب سوغاتی شما قربونه دست، چرا زحمت کشیدی از آب گذشت است. به به این سوغاتی خوردن داره. چی جون؟ دریا جون وقتی خواهر داماد پیدا شد یعنی چی؟ یعنی عروسی دیگه واقعیه. انشالله انشالله انشالله. خب ببینم کوچولوت پسره یا دختر؟ من یه سر میرم تا بونگا و زود برمیگردم. سلام علیکم. حال شما؟ خوب هستین؟ قربان شما ممنون. خانواده خوبن انشالله؟ سلام مخصوص دارم خدمت شما. خوب هستین؟ باور نمیکنی از وقتی که این قصه لطیف و بهار جون تو خونه ما گفته شده، هر شب تو خونه ما عروسیه. مادرم که پا نداره، بابام شده عصای دست اون، من به نمایندگی هر دوشون بالاخره شدم اومدم که در خدمت شما باشم. بالاخره واقعا برای ما افتخاریه که با یه خانواده محترم مثل شما وصلت کنیم. خیلی ممنون. لطف دارین شما، خجالت میدین. تازه زحمت کشه واسه هممون هم سوغاتی آورده. دستون درد نکنه. البته سوغاتی شما و عروس خانوم محفوظه، حالا میام میارم. ای بابا ما سر راضی به زحمت شما نیستیم به خدا. چرا دیگه؟ نه بابا چه زحمتی. پای قصه ازدواج لطیف
کیف وسط باشه من تا قله قاف پیاده میتوام. ببین این بچه چی حاله به سلامتی اینشاله پسر و دختره؟ آره اتفاقا میگفتم نمیدونیم هنوز، البته دختر پسرش فرق نداره. آره فرق نداره سلامت باشه حالش شما انشاءالله انشاءالله سلامت باشه. با اجازتون. فیروزه تو هنوز دنبال خونه ای؟ چی کار کنم دیگه؟ فیروزه جون بهت قول میدم هر چی بگردی خونه به این خوبی پیدا نمیکنه. آره اون که میدونم، ولی دیگه چی کار کنم، دیگه چاره ای نیست. حالا ما خواستیم بیایم خواستگاری، شما داری اسباب میکشیم بری؟ نه راستش آخه پسرم خیلی بزرگ شده ماشالله. ممنون. بعد اینه که یه دور اتاق کمه، دارم یه دنبال یه جایی میگردم که از اینجا حتی کوچیکتر باشه ولی دو تا اتاق داشته باشه. باید حالا قبل رفتنتون ما یه نظر عروس خانومو ببینیم. بابا دلمون آب شد. بله چشم الان صداش الهی تب کنم بلکه پرستارم تو باشی. نه خب من پرستاری بلد نیستم، مامانم پرستاری میکنه، من تو آژانس هواپیمایی کار میکنم. میدونی عزیزم ماشالله ماشالله چقدر ظریفه عزیزم. پس هنوز تو آژانس هواپیمایی هستی؟ بله هنوز آژانس کار میکنم، البته امروز مادم کمک مامان مرخصی گرفتم کار داشتی برو سر کاری. با اجازتون فیروزه جان ما نفهمیدیم هر دیشب دولا چه اتفاقی افتاد این بساط رو انداختی برم بزه بره اینقدر بگرده خونه به این خوبی گیرش نمیاد. لطیف نگفته بود شما اسباب کشی داریم؟ برحال من و لطیف امشب میایم یه توکپا خدمتون، حرف و حدیثامون رو بزنیم، قول و قرارامون رو بذاریم و تمامش کنیم دیگه، بره پیکارش دیگه. با اجازتون. خواهش میکنم منزل خودتونه، البته در حقیقت منزل منیر خانم. اختیار داریم فیروزه جون. ولی خب آخه ببینید اساس هم جمعه، بعد هم تو خونه بوریده تو هم آخه بابا مهم نیست. نه میخوام بیام دو کلم حرف بزنیم دیگه با هم. خواهش میکنم. باشه خواهش میکنم تشریف بیاری. با اجازتون با اجازتون با اجازتون. عزیزم کمکی میخوای؟ نه خیلی ممنون. با اجازه. خیلی با اجازه. وای دیگه دارم اپا میفتم از صبح تو جادم. ببرو استراحت کن. ببرو استراحت کن. ببخشید. با اجازه. خداحافظ. برو خواهش میکنم. منیر خانم با اجازه منم برم این بساطی رو که میرزاده واسه هم جور کرده ردیف کنم. برو. نه بچه نه دو بچه نه دو قرار خواستگاری گذاشم بسه میشم. آره فهمیدم دست دارم. چی دست دارم. خوشحالم دیگه. معلوم نیست؟ نه با خیلی خوشحالم. ناراحت شدی؟ یه با باید میخندیدن حد شد. آخ بد شد نخندیدم بد شد. بله بله شماره اون دو نفر رو فرستادم برای آقا لطیف. منم رفتم بانک 500 میلیون ریختم به حساب میرزاده. آرزو یه سر میتونی بیای ببینمه؟ باید حرف دارم. نه درباره طلبکارا هست، میخوام یه کاری برام انجام بدی. باشه الان میام، فقط کجا بیا؟ خودت یه جایی بگو. بابا میخوای بیام همون کافی شاپی که نزدیک خونه قبلیمون بود؟ برای دور نیست؟ نه ماشین زیر پا ما الان راه میافتم. باشه باشه من میام اونجا. قربونت بشم خدافظ. گذاشتم داخل پارکینگ. من خدمتتون. دستتون درد. خدا حافظ. سلام. خوشم.
وای تو چرا سرتو میاری پایین؟ رفت برو نه واسه برو نه عزیزم، من با آقای باطپا و تبار قرار داشتم. بفرمایید خواهش می‌کنم. سلام علیکم. بفرمایید. بله. ببخشید عزیزم، من شما رو به جا نمیارم. چه قرار داشتیم با هم دیگه؟ عرض می‌کنم خدمتتون. بنده میرزاده هستم از دوستان مهندس خاکپور. یه تماس تلفنی خدمتتون داشتم که با من. بله دیگه با شما نبودن. بله، با من تلفن صحبت کردید. بله. فرمودین کار مهمی داشتین. امرتون رو فرمودید. بله، عرض می‌کنم خدمتتون. اومدم در مورد بدهکاری اون بنده خدا با شما صحبت کنم. اگه اومدی پادرمیانی کنی و فرصت بگیری، ول معطلی آقا جون. ما تا الانش هم خیلی صبر کردیم. نه عزیز من اومدم پولتون رو بدم. میخوام باهاتون تسویه حساب کنم. جسارتاً میشه بدونم شما با اون خدا بیامرز چه سنمی داشتین که اومدین چکاشو پاس کنین؟ بله، من با ایشون تقریباً رفیق گرما و گلستان بودیم. برادر نبودیم ولی عین برادر شما حساب کنین. عجیبه. اون وقت تشییع جنازه ایشون و مراسم خاکسپاری رو کجا تشریف داشتین؟ بله درست می‌فرمایید. یه شرایطی به وجود اومد که نتونستم اون روز خدمتتون باشم. نشد، نبودم. پس به خاطر همین رفاقتی که می‌خواید با طلبکارش تسویه حساب کنید. دقیقاً همین، محض همین رفاقته گفتم بیام بتونیم این خانواده‌شو حداقل از این گرفتاری نجات بدیم، بخشی از بدهیشو بدیم، قال کارو بکنه بره دنبال کارش. واقعیت اینه که ما به نیت سرمایه‌گذاری از آقای مهندس خاکپور آپارتمان گرفتیم. ایشون که با شریکشون به مشکل خوردن و همه چی رو پس گرفتن، موند یه چک بی‌محل. ما قرار بود سود ببریم. این همه‌ش رو ضرر. ما اگر این پولمون رو جای دیگه سرمایه‌گذاری کرده بودیم، تا حالا چند برابر شده بود. بله. اصل پول و سودش رو با هم میخوام. پس الان حرف آخرتون اینه که اصل پول و سود رو با هم میخوام. بله. بسیار خوب، منم مزاحم شما شدم، دیگه رفت زحمت کنم برم دنبال کارم. پس چی شد؟ آخه با این فرمون که شما دارین پیش میرین قربون شکل ماهد، به نتیجه نمیرسیم که. انتظار دارین از حق و حقوقمون کلن بگذاریم دیگه. نه گل پسر، همچه انتظاری من ندارم. من میگم جانب انصاف رو رعایت کنید. الان توپ تو زمین شماست، دستتونم به جا بند می. قبول؟ اگه میتونید تخفیف بدید من بشینم به این نتیجه برسیم، نه که برم دنبال کارم. شما رو بخیر، ما رو به سلامت.
بفرم بشینید، بفرم بشینید. بله. خب پیشنهاد شما چیه؟ این شد یه حرفی. شما بزرگواری کنید این چکاتون رو بدید، من یه نگاهی بندازم، نظرم هم خدمتون میگم. سه تا مردیم دیگه. بفرمید. این چکه 600 میلیونی. دستت درد نکنه. اینم 400. اینم 400 میلیون. 400 میلیون 600 میلیون. بله. به عبارت میشه 1 میلیارد تومان. من تومنی 5000 میتونم خدمتون باشم. 300 میلیون بابت این، 200 میلیون سرجم، 500 میلیون چکشو بنویسن. دست بردارمو. اون شریکش 70% از ما میخرید ندادین. یعنی اینا رو 700 میلیون پول میداد بهتون؟ بله. خیلی اشتباه کردین. خیلی اشتباه کردین بهش ندادین. آقا جون ما بناست تفاهم کنیم، یه کاری کنیم بشه. یه دو بیشتر از این نمیتونم تخفیف بدم. بیشتر از این نمیتونید. بله، کاملا قابل درک. بالاخره مردم خواستگاری هم که میرن چونه میزنن. آقا 600 تمام. نه. 650. جون هرچی مرده یک تکیه قرونی بالاتر نمیرن. سه شماره هم میشمرم. قبول کردید نکردید خداحافظ شما. یک، یک و نیم، دو، دو. قربون شما. چه ضمانتی داره چه که شما بی‌محل نباشه؟ بله، حرف حساب جواب نداره. عرض بگم خدمتون، 500 میلیون الان نقدن تو حسابم هست. اگر صلاح بدونید همین الان به اتفاق میریم بانک، همونجا من تقدیم حضورتون میکنم این 500 میلیون رو. میمونه 150 میلیون. یه چک یکی دو روزه مینویسم، دو دستی تقدیم میکنم، شما وصول میکنید. مشکلی هستش؟ بارکنده، مبارکه باشه. اجر شما هم محفوظ. گفت بگذر که جهان جای گذشت است و گذرگاه. التفات بفرمایید چکاتون هم بیارید که اونجا خدمتون باشیم. یا الله. بفرمایید. آقا باید شما برو شما خدا حواست باشه. سلام بابا. سلام. دیر کردی. از در مسافرخونه اومدم بیرون، دیدم کامران داره تعقیبم میکنه. با هزار بدبختی از دستش در رفتم. کامران بچه خوبیه، گوهره که وادارش میکنه. آره، ولی هر چی زودتر باید این چیزا تموم شه بابا. یا آناناس. چشم. داره تموم میشه. همه کارا به خوبی داره پیش میره و خیلی زودم تموم میشه. دلم شور میزنه بابا، همش میترسم آخرش همه چی خراب شه. اصلا نگران نباش، میرزاده کار رو دست گرفته، اون همه کار رو به خوبی انجام میده. بفرمایی بابا. خود گوشتی رو آوردی، دست درد نکنم. بابا با من چیکار داشتی؟ تعداد طلبکار زیاده. بفرمایی. میرزاده به همه نمیرسه، ازت میخوام که یکی دو مورد تو انجام بده. حتما، چرا که نه، چیکار باید بکنم؟ این پاکت رو باید برسونی به مقصد، برسه دستی خانم سندار به اسم طلعت. نشونی خونش هم روش نوشته. طلعت؟ طلبکارتونه؟ یه جوری طلبکاره، چک نداره، اسمش هم تو لیست نیست، ولی بهش بده کارم، نمیخوام اسمش از قلم بیفته. تنهاست، بیماره، تو خونه افتاده، میخوام هرچی زودتر برسونی به دستش. باشه حتما. بابا انگار حالت خوش نیست. تازه همه حالم خوبه، تو رو ببینم حالم خوب میشه. آرزو، من تو زندگیم از جاهای خوبی عبور نکردم. من دوستای زیادی داشتم، ولی حتی یه دوستم نداشتم. موقعی که گرفتار شدم حتی یه نفرم نبود که به کمکم بیاد.
منم نگران تو هم هستم. ولی شما که هستی؟ هستم ولی یهو میبینی دوباره نیستم، بودم نبودم دوباره هستم. مهم چطور بودنه. زندگی خالی به چه دردی میخوره؟ بدون دوست، بدون عشق، بدون محبت. یکی اونجا افتاده، یکی اونجا افتاده، یکی اینجا نشسته. خوشحالم که تو هستی. میدونم، اینو میدونم بابا. خیلی خوشحالم که دوستی مثل تو دارم. خیلی. بودو دیگه چطور شدم؟ نپوشیده بودم و خیلی وقت بود نپوشیده. خیلی خوب شد نه؟ خیلی خوب. خب بنازم بهم میاد یقه بالا رو درست کن. آقا بجی رفتی اونجا سری برو سر اصل مطلب و خب باشیه نرو اصلا. من حرف نمیزنم که. آقا میرزاده صحبت میکنم. نه اصلا میرزاده نکو. نه دفعه پیش میگم مثلا زحمت کشیده اومده دوباره بهش زحمت ندیم. نظرم خوب نیست اصلا. بابا حق پدری داره گردن زشت ناراحت میشه. نه همین الانش یه جورایی ناراحت هست. چی گفتی؟ یکم ناراحت زد دستم. یه کار کردم، یه کار بدی کردم. ناراحت شده دست. هیچ معنی از تو این خونه تو داری چیکار میکنی؟ مربوط جنازه هست؟ آره. به جنازه مربوطه. یکیشونه، یعنی یکیش اصلا جنازه است. یه مقدار از جنازه نارته، یه مقدار از چیزای دیگه. من باش صحبت میکنم الان. کجا میگه آبجی؟ آبجی؟ باید میکنم تو من گوش بکن. اصلا اون میرزاده بیاد تکراری حرف بود. قبلا همه رو گفته، اونا میشینن میگن آقا اینایی که گفتی. نه آخه کار سلام علیکم، حال شما خوبه؟ ببخش مزاحم شد. همین می‌خواستیم ببینیم که خیلی ممنون. پیاز دارین؟ چی داری میگی؟ نه بابا، ببخشید. آقای میرزاده تشریف دارن. آره تازه از سر کار برگشته. کارش دارین؟ بله، اگه میشه لطف کنی بگی یه توک پا بیان دم در، من کارش دارم. باشه. لطف می‌کنی. ببخشید. بابا این الان دست من ناراحته. جواب سربالو میده، اصلا ناراحت تر میشه. یه چیزی میگه وقتی ما چی داره کدورتی هم باشه باید برطرف بشه دیگه. بفرمایید چه دمی داری شدین. سلام کن. بفرمایید داخل. نه ممنون، متشکرم، مزاحم نمیشم. بعدم بگم با عزتتون ما داریم میریم منزل فیروزه خانم واسه تعیین قرار عقد. به میمنت و مبارکی. خیر ان شاء الله. سلام هم ابراق بفرمایید. اگه میشه زحمتی نیست شما منت سر منو لطیف بذارین، تشریف بیارین. بالاخره به عنوان بزرگتر ما شما نفستون گرمه، باشین دل ما قرصه. لطف داری دخترم، من شرمنده‌ام، یه ذره گیرگور کاری دارم، اینا رو باید رفع و رجوع کنم. من حالا نیام بهتره؟ فیروزه خانم که قبلا حالا آشنایی دارن دیگه، آدم خوبی همکاری میکنه. بفرمایید. نمیشه بدون شما که لطیف گفته شما بوی از دستش دلخورین، ولی به هر حال بخشش رو گذشت از بزرگتره. اگه کاری هم کرده شما ببخشیدش دیگه به بزرگی خودتون. به شما نفرمودن که چه دستگولی باب دادن آقا لطیف؟ بله گفتن، خبر دارم. این اخیرنشو نگفتن؟ بله خبر دارم چه شاهکارایی به خرج دادن. حالا الحمدلله خدا رو شکر به خیر گذشت، اون جنازه‌ام بالاخره رسید دست خانواده‌اش. شما به خاطر من از شما خواهش میکنم. چی بگم دخترم، خیلی دید بده به من اجازه بدید یه لحظه. ببخشید. خواهش. علیکی سلام. تو خجالت نمیشی دروغ میگین دفعه به خواهرت؟ نه دروغ نگفتم، فقط نگفتم بهش. همین الان بهش میگم چی؟ بله. من حوصله دروغ و مخفی کاری لا خوشنی کلا ندارم. میگی لطیف آقا میرزاده میان یه کمکی بکنیم ماشین هول بدیم. آقا عرفان بنزین تموم کرده. این بارک بنزین پر بود تموم کرده. من میام خواستگاری دیگه. من خواستگاری حالا بنزین هول بده ماشین. با این لباس من که تمیز سر شیرینی گلشیرین اومدم. منم الان میام دستت باشه. من میرم دم در الان برمیگردم. بیا دیگه همه رو خودشو آقا شما بفرمایید تو. سلام علیکم. تو هم با این وضعیت تو شما خوبه؟ شیکوفی کردی لطیف؟ بله من خواستگاری بعد بریم دیگه. اصلا چیکار کردی ماشین تو گرفتی؟ بله آقا بله رفتم پیش برنامه میکنه گفت شاسی عقب جا رفته خلافی و همه پارکینگ رو بابا بیا ای بابا
بابا خواهرم منتظرم این بدونم خواستگاری باید اومده؟ بله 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 اومده تهران شب میمونه؟ بله یه شب میمونه بزن بقر بزن بقر قشنگ بس من باید جمع کنم برم وایسا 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 خوبه هر جا فعلا میذاریم نه بابا کجا بریم میریم پیش ارسلان دیگه نه دیگه برم دیگه نه مزاحمن؟ نه قدمشون رو چه پسرتون سلام کجا بریم کار قول قرار داریم کار رو بندن چشم میگونم برم خواستگاری ببخشی جا میزده این ماشینی شما اونم سویچ باک پر بود همه رو مصرف کردی بسیار همه هم دست هم بشون فقط برگرد یا ببین یه خبر خوش برات دارم صورت بشون بیا بفرمایید چای دست شما درد نکنه درد نکنه ما رو بسی به چایی یا سومیه این با خرماست زنده باشید تو کلام حرف مردانه داریم خیلی متشکرم آقا بخیر بشین ان شاء الله صحبت کردم دو تا چکار رو ازشون گرفتم ولی هر کاری کردم با 500 تومن راضی نشدن یه خورده ازت دلخور بودن دیگه مجبور شدم 150 میلیون بکشم بهشون بدم که صبح برن نقد کنن خدمت شما پول کم میاریم ولی باز خوبه نه بابا راضی شدن خدا رو شکر فقط زحمت بکشین 150 رو فردا واریز کن که یه موقع جلوی اینا شرمنده نشن چشم باری رو از رو دوش من برداشتیم نه وظیفه‌مونه با همین فرمون پیش بدیم بقیه چکا هم میگیریم هممون یه نفس راحتی میکشیم من زنده بودم با این طلبکاران برخورد میکردم فکر نمیکردم اینجوری با من کنار میومد کار شما را بیفته کار بندگان خدا هم را میفته این وسط یه ثوابی هم ظاهرا گیر من میاد من مدیون خودت کردی جناب میرزاده نه برزون شما باشم برم از پاهم ببرم خونه هر چای الان این چایی میچشم چشم بفرمین بفرمین چشم آه. مثل خونه گنجشک میمونه چاییش حالتون خوبه؟ خوبم مادر دخترم خیلی شرمندم کردی نه بابا خواهش میکنم اگه جایی میره من با ماشین برسونم نه قربونت برم زنگ زدم ماشین بیاد اومد اوناش خب اجازه بده من بیارم حالا این سبوکه رو من خودم بیارم شرمنده حلال خواهش میکنم سلام علیکم جان اینا رو بی زحمت از این خانم بگیریم دست شما درد نکنه خواهش میکنم خیلی ممنونم خدا خانم اینجا؟ بله
الله مامان ما اومد. بفهم. باشه. من میبندم. بفهم. خواهش. من وسایل شما رو بذارم توی اتاق الان میام خدمتتون ببرم. سلام علیکم. سلام علیکم. خیلی خوش آمدید. خیلی متشکرم. کدیتون رو بدین من آویزون. من راحتم. متشکرم. بفرمایید. طالبیش خنک بخورین خنک شین. بفرمایید. زحمت کشیدین. خواهش میکنم. بفرمایید. خواهش میکنم. بفرمایید. خیلی متشکرم مونه خانم. امشب میخواستم برم خونم. بعد دیدم که اگه از این فضا جدا بشم ممکنه که همون یک شب باعث بشه که کار از یک دستیش به هم بخوره. اینکه اصلا جان پیشنهاد کردن که بیام اینجا. خوب کاری کردین. من از اون موقعی که فهمیدم فیروزه جون میخواد از اینجا بره ها، اصلا یه غمی دل منو گرفته، بغض کردم. اما حالا که شما تشریف آوردین آقا عرفان، خیلی خوشحال. فالوده دهن افتاد. بفرمایین بخوریم. چشم. تلفنتون داره زنگ میخوره انگار. نمیخواین جواب بدین؟ بله بفرمایید. من اومدم دم همون خونه‌ای که بعد امانتی رو میدادم، ولی هر چی زنگ میزنم کسی جواب نمیده. شما شماره ای ازش نداری؟ خب احتمالاً از رفته برمیگرده. اگه کار نداری یکم وایسا، اگر دیدی خیلی دیر کرد دیگه برو دیگه. باشه. بالاخره یه کاریش میکنم. فعلا خدافظ. ببخشید. ببخشید. اگه فضولی نباشه میخواستم ازتون سوال کنم منزلتون کجاست؟ چطور مگه؟ گفتم حالا که فیروزه جون از اینجا میخواد بره، بالاخره اینجا رو باید بدیم اجاره. کی بهتر از شما؟ هم مطمئنین هم شما رو میشناسیم. خیلی خوشحال میشم. مامان ایشون خونه دارن، بعدش هم اگه بخون تغییر خونه بدن میتونن بهترین جای تهران خونه بگیرن. البته من دو سه روز دیگه بیشتر اینجا نیستم، کار تموم میشه، زحمت کم میکنم. ان شاءالله همه به مراد دلشون برسن. مامان جانم حالت خوبه؟ آره، فقط یکم دلم گرفته چون همه یکی یکی دارن میرن، باز دوباره تنها میمونیم. ببخشید. خواهش میکنم. عارفان بریم تو اتاق، همونجا فالوده بخوریم، هم جاتون نشون بدم، همونجا هم گپ میزنیم. بفرمایید. بفرمایید. از شما درد نکنه. خیلی معمولا تو خواستگاری ها عروس خانم ها چای میارن. تو خواستگاری ها؟ بله. ببخشید بابت نیومدن مامان باباها. خیلی سلام رسونن خدمتتون، عذرخواهی کردن. نمیدونم لطیف بهتون گفته یا نه از حال و روزشون. یکم تو این سن و سال سخته واسه شون مسافرت. البته اون یکی خواهرم هم تازه از سفر حج اومده. یکم تو خونه برو بیاست. برای همینه که من به نیابت همه اومدم خدمتتون، البته اگه قابل بدونید. اختیار دارین. ان شاءالله کل خانواده‌تون هر جا هستن سلامت باشن. بله. اینم یه سوغات ناقابل شهرمونه. زحمت کشیدین، دستتون درد نکنه. ولی ناقابله.
اینم یه کادو برای عروس خانم قشنگمون. البته لطیف که زنگ زد گفت بیا، دیگه عجله ای خودم دویدم رفتم خریدم. عروس خانم نمیان خودشون؟ بهار، بهار. بله. سلام. سلام. بفرمایید. البته ما باید زیر لفظی رو زودتر از اینا میآوردیم خدمتتون. زیر لفظی رو که بله. حالا باز کنیم ببینیم خوشتون میاد. دست شما درد نکنه، زحمت کشید. باشه بله. بله. با عزتون من میرم سر اصل مطلب. ما اینجا خدمت رسیدیم که زمان عقد و عروسی رو مشخص کنیم و دست این دوتا جوون رو بذاریم تو دست هم دیگه، برن سر خونه زندگیشون، ما هم یه نفس راحت بکشیم. بله اتفاقا منم خیلی دلم خواست زودتر برم سر اصل مطلب، بر همینم رک و پوست کنده خدمت شما میگم این برادر شما اصلا قصد ازدواج نداره، اون تو فقط افتاده توی تعارف و یه رو دروسی، یه قول مولی به همدیگه دادن، البته اشتباه ها، حالا رو اصل جوون مردی میخواد تا تهش پیش بره. نه عزیز من، زندگی که با این چیز میزا قوام نمیاد که. واسه همینم هم شما برو دنبال همون کار ما بازی میکنی، چیکار میکنی همون کارا، دختر من فکرش نکن، اصلا حل مشکلی نیست. یعنی چی؟ شما چی داری میگی؟ نمیفهمم منظورتونو. من واقعا از شما شرمندم، اینا به خاطر یه بازی بچگانه احمقانه شما رو از شهرستون کشونن آوردن اینجا، واقعا با این حال و روزتون خیلی شرمندم، ببخشید. یکی به من بگه چه خبره؟ بهار جون مامانت که دلخوره گویا، تو لفافه داره حرف میزنه، تو بگو کی چی کار کرده؟ خب راستش من خودم توضیح میدم. لفافه کدوم عزیز من؟ اصلا از برادرتون بپرسی شاید بهتر توضیح بده، شما بهتر متوجه بشین. ببخشید فیروز خانم، من اینجا هستم چون خودم خواستم که باشم. درست اولش فیلمی بود، الکی بود، اما الان واقعیه. من با دلم اومدم و از شما یه درخواستم بیشتر ندارم، اونم این که یه فرصت دیگه به من بدید. فرصت؟ یه فرصت دیگه؟ من فرصت ندادم. ولی شما چیکار کردی با اعتماد من؟ ها؟ من؟ آقا میرزاده؟ فیروز خانم، برادر من دختر شما رو دوست داره، میخواد باهاش ازدواج کنه، منم بهش اعتماد دارم، شما رو نمیدونم. الانم روک و راست به ما بگین دختر میدین به ما یا نه؟ روک و راست بگم، نه دختر نمیدم. من شاید به کسی که پول نداشته باشه، دفترچه بیمه نداشته باشه، خونه نداشته باشه دختر بدم، ولی به یه همچی آدمی دختر نمیدم. مهمترین اصل رو نداره، اونم صداقت و راستگویی. بذار حرفم رو بزنم. خلاصه شما زحمت کشیدین، تشریف آوردین، قدمتونم سر چشم، اما این دختر من اصلا قصد ازدواج نداره. اینا فقط به خاطر فشاره بود که من بهش آوردم، نشستن یه نقشه احمقانه کشیدن که اینجوری شد. این واقعا قصد ازدواج نداره، اصلا شوهر بی شوهر میخواد همینجوری ولی داره من بشینه تا آخر عمرش. اونجا خواهش میکنم پس چی قصد ازدواج داری؟ اگه قصد چی بگم؟ گذاشتی این آب خوردن بره؟ خانم اینا رو گذاشتم برای شستشو.
آخه آدم اینقدر بیورزه و پخمه دیگه. اینقدر نه مادر جان، من رفتم دنبالش ولی فهمیده بود من دنبالشم، رفته یه پازش منم دنبالش رفته، از در پشتی فرار کرد رفتش سوار تاکسی شد. من دیگه چیکار کنم؟ کف دستم بو نکردم که. یه کار به تو سپرده بودم، ببین چجوری انجامش دادی. تلفن مقصودیه. بده من. کجا میری؟ همجا جواب بده دیگه. مگه نمیبینی اینجا چه خبره؟ نمیخوام بفهمه ما اینجایی. بله چیه؟ باز که به من زنگ زدین. کاری نداشتم، فقط میخواستم ببینم تو دوستای فرمان خدا بیاموز کسی رو به نام آقای میرزاده میشناسی؟ کی میرزاده؟ نه چطور مگه؟ هیچی، فقط میخواستم ببینم میشناسی یا نمیشناسی. یه مرد حدود 50 سال. 56 سال. 51-52 سال. 51-52 سال. 59. 59 ای بابا، بین 50 تا 60. نه نمیشناسم. تو میشناسی؟ آره میشناسم. کیو؟ میرزاده کی؟ ای چی گفت؟ نه چطور مگه؟ به دزدی گاوصندوق ربط داره؟ فعلا که خبر ندارم، اگه خبری شد حتما خبرتون میکنم. خدافظ. میرزاده جریان چیه؟ هیچی مربوط به این. هر جوری شده این آدم رو باید بکشونیم بیاریم اینجا. من باید تتوی قضیه رو در بیارم. شمارش داری؟ شمارش سریع. بله بفرما قربان. سلام علیکم، حال شما چطوره؟ بله بله خدمتتون هستم. بفرمایید. این چک بردم بخوام اونم به حساب برای فردا پاس بشه. دیدم تاریخش اشتباهه، به جای 93 زدید 94. البته اگه منم بخوام توش دست ببرم خط خوردگی پیدا میکنه. با تشریف بیارید اینجا پشت‌نویسی کنید. شما مطمئنین من چه اشتباهی کردم؟ بله، چک الان روبروی منه. به جای تاریخ 26/6/93 نوشید 26/6/94. البته از این اشتباه ها پیش میاد، عیبی نداره، ولی زحمت شما دو برابر میشه. عجیبه، الان میام خدمتون. منظورتونه؟ بله. نه ولی اگه زحمت براتون، آدرس بدید ما خدمتون برسیم. براتون مشکل نیست من آدرس بدم؟ ببخشینا. چه زحمتی عزیز من، شما به ما لطف کردید. بفرمایید من یادداشت کنم. لطف میکنید. مرقوم بفرمایید. دار آباد روبروی باشگاه پلاک. بله متوجه شدم. چی با این سرعت هیچ وقت رفتی؟ چی با بینه نومدی؟ با تو کفش تو بکن. نه نه حرفه من گوش کن. اومد بهت میگم الان اوضاع فرق کرده. من الان عاشقشم، دوستش دارم، فرق کرده اصلا. اون وقت تو باید با این سرعت بذاری بری؟ با این سرعت خواهر من با این سرعت میذاش میرم؟ تو خجالت نمیکشی؟ تو شرم نمیکنی؟ تو دروغگو نبودی لطیف؟ از کی یاد گرفتی؟ خجالت نمیکشی با این حال و وضع منو کشوندی اینجا که سکه پولم کنی جلوی اینا؟ من اشتباه کردم. من اصلا فکرش هم نمیکردم کار به اینجا کشیده بشه. دیگه دیره حنات هم واسه من رنگ نداره. برو من حنا بذاری بری تو این آلا اوزا، من با تنها بذاری بری. من صدات کردم که اینجوری بشه، بیا اینجا با این پرشور. آره خب. من گفتم بیا این وسطت صورت بدی. بابا یه جوری حرف بزن انگار باورش رو دوستش داره. آره دوستش دارم. چجوری باید بگم دوستش دارم؟ باید داد بزنم دوستش دارم؟ میخوای برم به همه بگم؟ دیدی که مامانش گفت دختر نمیدیم بهتون. تکلیف من رو برای خانم چی میشه؟ پس خوشبختیش دعا کن. ریحان یه کار دیگه برای من بکن. یه روز دیگه بمون. یه روز. اصلا امروز نمیتونی بری. اصلا بمون، من اصلا فردا میبرم خودم ترمینال. مردم دخترشو از سر نه بردن که. دست کسی میدن که بهش اعتماد کرد. این کارا که تو کردی من به تو اعتماد ندارم، چه برسه به فیروزه خانم. چیه؟
چه اینجوری نگاه میکنی؟ نظرم یه روز دیگه بمون. نظرم ها، این فکر میکنم بهتره. یه روز دیگه بمونی بهتره. ها؟ این چمیدونو نکش رو زمین، چرخش خراب میشه. باشه چشم. ناراحت شدی؟ بهار اومدم.